سلام به همه شما دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز و توی این هوای بهاری اومدم به منطقه توریستی و فوق‌العاده زیبای دربند که میدونم خیلی از شماها مثل من به اینجا علاقه دارید. من مثل همیشه حین تماشای ویدیو یه سری توضیحات رو در مورد این منطقه بهتون میدم که با اینجا بیشتر آشنا بشین. همین ابتدای مسیر مجسمه کوهنورد قرار داره که در سال 1341 ساخته شده و نماد کوهنوردای ایرانیه. در کنارش هم ایستگاه تلسیج قرار داره که میتونید بخشی از مسیر رو از اون استفاده کنید. یکی از چیزایی که از اول مسیر نظر آدمو جلب میکنه فروشگاهایی هستش که انواع آلوچه و لواشک‌های ترش و خوشمزه رو توی ظرف‌ها قرار دادن و عرضه میکنن. در کنارش هم انواع آش‌ها عرضه میشه که طرفدارای زیادی داره. در مورد مشخصات این محله هم باید بگم که محله دربند توی شمال تهران قرار داره و قدمت زیادی داره. از دوران قدیم هم به خاطر آب و هوای خوب و طبیعت زیبایی که داشته بسیار معروف و محبوب بوده. در دوران قاجار هم تعدادی از شاهزاده ها و افراد ثروتمند اینجا زندگی می‌کردند. وقتی که به دربند بیاید میتونید علاوه بر تنقلات از رستوران‌های کوچیک و بزرگ زیادی که توی مسیرتون هستن هم استفاده کنید و انواع غذاهای ایرانی مثل کباب و دیزی رو توی این طبیعت زیبا میل کنید. دوستای عزیزم لطفاً با لایک ویدیو از من حمایت کنید و اگه هنوز عضو کانال نشدید با سابسکرایب چنل همراه من باشید. منوری رو تو چی بدنم؟ چای این بکن.
ببین اگر دیدیم نمیتونیم بیا برو تقنه نوابش قیلونا مستنم بیا قضا آشنا کجا باشه من نمی‌خوام بذارم تو مسته برای یارو چه فرق
بشین فضا نیست